من 10 سال خدمت کردم، خیلی را من ندیدم. این خیلی گپ و خبر نیست در ارمیا. باور کنید، خوب خونید. بخدا قسم. در این کار البته رهبر دولت، البته جمعی مقامات هایی که همیشه شب روز برای آسودگی این مردم دستیاری در وای بر شما، وای بر شما. تا چند آدم اگر برادر دستات پیشی بر خمو بدوی و چاپلوسی کنی و مقصد پدخلی میکنی و دیگر کنی، همون قدر خدم خار میشه، دینم همون قدر خار میشه. پیشوای ملت اساسگار رسول وحدت. پروردگار همین خدمتی رو که جناب عالی سرور ما کرده ایستاد است. پروردگار خودت میدونی. جناب عالی شما شخصی 500 نفر مسلمان جهان، این جهادی که این پادشاه ما شما کرده است، چه در قزاقستان، چه در ملز، چه در امریکا. شما تمام دخترها را فهمونید، اونایی که حجاب به سر میکنن بعضن و میکنن، پیش از همه این بیسوادی بی‌معرفتی امر معروف شب نیست آیت بیاری حدیث بیاری. من یاد دارم در همون زمانهای شوروی هم مردم در همونجا مقصد میمردن یا یک قشق قشنگ پرون یا در همون جبان جنجال میشیدن. در همون دوره ها همین موده ها بود. دیگه اینها باید امروز باز میگم اینها باید که مانعی خدمت ما باید نباشه.